السلام علیکم دوستا، صبح شما بخیر. امیدوارم که انشاءالله یک صبح خوش و سلامت را خود اراده و همت نو آغاز کرده باشین. انسان بلی هر چیز که تو خانه ما همیتر باور دارم، همیتر خودم فکر من از هر چیز چی او جاندار چی بی جانه، حیوان یا پرنده یا یک بلوک چیزار از او یاد میره. حتی مردم مو در کتابا خانده در رزگگی مکتب اسکول مور مو گفت که انسان دفن کدور از قلق یاد گرفته. قلق را شما دیدین بسیار زیاد هوشیاره نه؟ من یک بوتل آوا نول قلق لاو نمیرسه، مور سنگ میره میندازه او بال مایا از بعد اور مخره. همین شادی همیشه دیگرو را تقلید منه، چمکورکی از دیستمزی چمکورکی تقلید کدو همیشه دقیقه زبه. مقصد من زندگی شادی پروردگار عالم انسان را یک چیز سرش خلاص کده نه که دیگرو را چمکورکی تقلید کدی غلام شی جور میشه. امی رقم باری میوه مگا اما میوه کی گنڈا شدو تھام اپرا امو انسانا کی پست مشا امو بیخی کلو تھام اپرا نا دیدین دیگه یک بلوگ آدم آرا مگا انتقام نگر چرا کی میوه گنڈا خوچ تھام اپرا وی بروش میں یک بلوگ میوه گنڈا تا پری دا اتمن اس کے دین انسان رمگا کی شخصیت شی د دان شیه، د زبون شیه، د گفتگوی شیه، د گبزدون شیه. وزیر چی رقم مثال میده مگر دان انسان بخد دان پستا وریه. امین نقلی بیزو رکو اول کدوم کی شادی چیز رقم مو بیزو چرا مگی نه مو بیزو ازی خاطر مگی کی دا کوئٹا لهجه کوئٹگیا لهجه ازری ورزگان اول ازری ورزگان اینجا آباد شده. او وہ کستا شادی ری بیزو مگا اندازی از ما میتره اندازی از خود ما چرا که مو گنجیش کرم چقوق مگی چقوق هم او غنو مگا نه مز ورزگان چون خد او غنو نزدیک دیگه حتما نگو لفظی از در شاید او غو استعمال کنه گو بعض الفاظ غنو را از در گو استعمال کنه مو گنجیش کرس خاطری کی اینجی اول ازری ورزگان دا پاکستان آباد شده مو اورام چقوق مگی و شادی را هم بیزدو مگی میمون یا منکی را دیگه می بیزدو کستا همیشه تاوان منه از خاطری تقلید کورانه گرفتار مشه غلام حلقه بزنجیر. هر کس کی کورانه تقلید کرد او حلقه بزنجیر او برده و غلام جور مشه. مثلا مو ریزه بودی معلم منقل مکد او غیتا معلمات همش پنجابی بود. مو گفت اگر مردی که کولا سودام کرد امی کولا کی سر منی نه خب بیچاره ردیس کو کولا گرفته نقدر یک بلدگاه اشتر رقم کولا عاقل دا عاقل میکرده کی سودا کنه بسیار کلو مندم از عاقل برو د پای یک درخت یک لازمی شه که دم خلاص کنم دراز بکشه بیچاره خواو مور وقتی از خواب بیدار میشه طوره که کولا یک دنش هم نیه. آدم غریب تمام زندگی و نمو بود خدا چیخ زدور قرص بال کده ورده بود او جان ازی خشک میشه ور خطا میشه ایسو میگرده اوسو میگرده نه آدم تیر شده نه پریشان میشه از برای خدا. این قصد کلو کولا رکی برده جای پایم نیه امی تر از بلی کو از بلی درخت دو تایمزو درخت کی خواه از بلی درخت یک آواز موازی میشنوه بال توغله کی بی وقت امی بیزو امی شادی ام کولا از دیر تمام امو برده بلی سر خشته قطار کدام کولا را
وہ یار چمگا کھولے مر بھی دی علی بیزو کئی مفاہمہ دا گپ زدو انہوں ایک بیزو خودوں چو خبر نہیں دیگا بیزو دا گپ نہ مفاہمہ ہمو استعداد مگا میں نے بیزو نیا کہ گپ زدو ریاد بگرا دی تمام چیز بقد انسان علیہ لیکن ہمو استعداد گپ زدو میں نے شنی ہمو سافٹ ویئر یا ہمو ہارڈ ویئر رکھی کچھ گپ مگا وہ نہ در بیزو کوئی مردکار کار منائی زاری منانا کولا مولا وہ چی مفاہمہ دیگا دا زاری آخر مردکار کار شمایا زمین یک سنگ بال کده میزن بیزور خود ازو نمخرا درا دا شاخلا مخلا مخرا ای بیزو ای بی وقت ای فطرت ازی طبیعت ازی امی طرح ای بینگرنا کی گو کار کنا که ما ممتر کار کنم وقتی خونده کولا بیزور قد سنگ میزنا بیزو از بلی سر خویم کولی خود ازیر یک دنیش تاک دا قرار قد کولا میزنا ایرا خونده کولا بایلا مفاهمه کی او هو یعنی خوب کار شد یک سنگ دیگه میزنا بیزو باز قد کولا میزنا بازی قد سنگ میزنا بیزو باز قد کولا میزنا آخر چی کولا ختم مشه بیزو یکا کدا قد کولا میزنا مرتکا خوشحال مشه کولا جمع کدم مورا یعنی بیزو دا تقلید کورکورنا بسن سرمایه خورز دیستا دا مچه خو انسانم اینمی رقمه چیز رقمه پیشتر گوی پیشتر زدادم نه انسان بقت انسان دانی پیستایه دیگو مجلس شما شیشته مردما گپ مگا یک آدم هیچ گپ نمگا خالی سیل نه هر کس گپ مگا و خالی گوش نه دیگرو اتمن چورت میزدم مگا یا خی گپ زدور یاد نداره یا خی بسیار ہوشیاره امی گبایز مویش در نظر زی نمایه نه لیکن یکو قسم گفته نمیته نه کی ہوشیاره یا بی عقل فقط بالکل فقط پستا وری ام پستا کی دانشی بند نه خو می دوگا به امکان داره یا ایر کریم زده یا منیزی مغزه انسانم کی دانشی بنده استاد عبدالقادر بیدل نمگه که در طریق سلامت خاموشی استاد است یعنی پستا کی دانشی بند بود بس کس گفته نمیتونه که کریم زده یا مغز داره منیزی مغز یا کریم انسان هم مرقمه با مجرد که دان خو واز کد بالکل همزو پستا وری که دمون پستا که دان چه وازه نه از دور تو منگر نیر کریم زده یا مغز داره گپ زدو از خود طریقه داره بس نه گپ زدو بالکل از خود طریقه داره مگه یک بادشاه بود خواو دید وزیرار گفت که علی امی ایگو دنا پیدا کن ایگو کس که خواو را مانا کنه پیدا کن یم خواو از ما را مانا کنه ما دیش او چی خواو دیدم بسیار اوقات تل خود ای وزیرا گشتا خوب بڑے بادشاہ بڑے وزیرا مشکل نہیں دیکھا خد ایک بلوک آدم آ رہا ہوا بھی ترنے نہیں گشتا پیدا ہم نے ایک آدم رہا اور پیش بادشاہ میں رہا بادشاہ یعنی خواو را مانا منا یعنی خواو را تعبیر منا انسان ازگا مختاب ده بلیم زی که خواو دید او رو تعبیر کنه ام بادشاہ کی خواو دیده بود در قرآن و قصه حضرت یوسف علیہ السلام از حضرت یوسف پرسان کرد که ما این رقم خواو دیدم نه دیگه ای بادشاہ مادام را پیشی وزیرا آورده گفت که بایی بادشاہ صاحب اینی مرد که خواو را همیشه مانا منا بسیار خوب معنای خاوره بسیار اکوریت معنا من خاوره بچه خواو خوبه خزینه خلق کرد گفت حالا بگی دیگه که می خواو از ما چی معنا میده ما که خواو دیدم من چی معنا میده این گفت والا بادشاہ صاحب بسیار افسوس دیگه متاسفانه خوب خواو ندیده بادشاہ گفت چرا گفت می تمام خاندان تو یکا پیش روی تو ممره تنها خزنده مم بادشاہ هم زور داد که ببره بیننگ بیوقوف را احمق را ببر دا جیل پرتاو که دا زندان پرتاو این مرتکه را دا زندان را اینه بادشاہ دلش طاقت داره مگر نه ایگو کس دیگر پیدا کن که مخاور خوب صحیح معنا کنه بفهمه باز اینا میکرده یک نفر دیگر پیدا نبلی بادشاہ
ایری کی میرا پیش بادشاہ خواو خوره پیش عظیم که مگالا ای ما اینی رنگا خواو دیدوم نقل منا مگا والا بادشاہ بسیار خوب ماشاءالله خوب خواوش کده بادشاہ صاحب کلو خوب خواوش کده بادشاہ مگا خمانا کدی که یار مر جگرک کدی مگا بادشاہ صاحب د تمام خاندان تو از هر کدام از اینا کده زیاد تو عمر منی عمر از تو رو د پورا خاندان تو کس نداره بادشاہ خوشحال میشه یک بلوک جواهراتی را انعام میده تو خین یک آدم د گبزدوی خو که آدم یاد داشت انزی دویمنا آدم مری انعام میگره مستحق انعام میشه مردم هم تعریف نه آدم را نه سربلند میشه گبزدوی خو یاد نداشتی هم زوبلنا و آدم مری مولنا آدم که بادشاہ رو گفت تمام خاندان تو پیش روی تو مبرم اون زولی ده جیل نصیب تو میشه نه حالی خو ما افسوس که نام شخصیت را که نگری مردم نمفهمه نمی پسان دو دنه نفر دو قبر زده بود و خلاصه سلامت باشین تمام شم انشاءالله روز خوب رسی پری کنین خوش باشین تمام شم سلامت باشین قد خانه خانوار خو خدالو اولاد خو یک نقل را باز دیاد بمدار ریزا مختصر مگم یک خاتون امروز خاتون کابلی و تاجیک بود هر کس بود سرگیلا گذاری کردد ما گام شمار گفتدم یک آدمی بس نامش نمیکنم یک بلوک آدم آیا افغانستان مور از اونجی ویدیو من های چی ملک چی جایداد ای مفیدای از این ملک شنو یک ساله آبادم واز برای خدا نکنه چرا منچ نمیشین کیسای مردم را خراب نین یک از کلو خوب ملک بیشین چرا بورس دین دیگه بد کدین کی بورس دین ما زوانا ما شما خواهش کردن وطن که رفتین نو برار در فیسبوک کلو تعریف نکنه اونجی اسکول نیا اونجی زندگی نموشه اونجی مذهبشون بلیش پابندیه اونجی زبانشون بلیش پابندیه بله کاروبارشون پابندیه بله تجارتشون پابندیه بس اون ملک چی خوبی داره یعنی دقیق گفتو خو نمیفهمین دیگه بازم نه عقل ندارین خبر ندارم کی چیز گبا دیگه حالا نمایش نمیکنیم یک بلوک آدمای باز ویدیو جوړ کده که ای اینی وطن جنت ولی کی جنت تو بد کده که خارج رفته بیشی دیگه سلامت باشین تمام شما خدا شما رو نگاه کنه خدا اولاد خو خوش و جور باشین انشاءالله